اینجا روستاست، جایی که زمستان با برف سفید پوش همه چیز را در سکوت فرو برده است. سقف خانه ها، راه‌های باریک و شاخه های درختان همگی در آرامشی زمستانی فرو رفتند. هوا سرد است و نفسها در هوا به چشم می آیند، اما زندگی همچنان جریان دارد. در روشن شدن بخاری ها، صدای قدم ها روی برف و فعالیت های روزمره‌ای که حتی در این سرما ادامه دارند. اینجا زمان با آرامش می گذرد.